اما بحث امشب این روزها که صحبت از ناآرامی و اعتراضات گسترده در سراسر ایران هست، کشور از جنگی عبور کرده است، در فقر دست و پنجه نرم می کند، آب و برق وجود ندارد، مردم در خیابانها بازداشت می شوند. یک سوال بیش از همیشه مورد پرسش هست و تکرار می شود. تلفن هایی که به این رسانه زده می شود، پیام ها و نظرهایی که در شبکه‌های اجتماعی میخونیم اینه که پس چرا مردم پا نمیشن؟ پس چرا مردم پشت سر یک نفر نمی ایستند؟ بسیاری هم از خودشون میپرسن که خمینی چه داشت که میلیون ها نفر رو دور خودش جمع کرد و اونقدر فریب داد که بسیاری حتی پذیرفتند که عکسش رو در ماه ببینند، ریشش رو در قرآن پیدا بکنن. تأثیر تبلیغات او چه بود که مردم حقیقت زیسته خودشون رو فراموش کردند و دروغ‌های او را درباره یک مدینه فاضله پذیرفتند؟ چپ و راست از همه طیف‌های سیاسی پذیرفتند که خمینی رهبر انقلابی خواهد بود که ایران را رستگار خواهد کرد. خمینی چطور مردم رو فریب داد؟ یکی از آن سوال‌هایی که نسل امروز مدام از نسل پیشین میپرسد ساده اما بیرحمانه است. اینکه چرا در سال 57 همه پشت خمینی رفتند؟ میپرسند چه شد که چپ و راست، مذهبی و مارکسیست، لیبرال و ملیگرا همگی در یک بزنگاه تاریخی رهبری مردی را پذیرفتند که نه بیان شیوایی داشت، نه منش ملیگرایانه، نه حتی طرحی روشن برای آینده‌ای بهتر. زندگی من یک زندگی درخشانی نبود است که من حالا برای شما تعریف کنم. امروز دیدن سخنرانی‌های خمینی برای نسل جوان ایران مثل تماشای یک فیلم ترسناک است، از آنهایی که آخرش را می‌دانی ولی با هر دیدن متحیرتر می‌شوی. آنتنه هایی که هست صداها را از ریشه های درخت که در آب جوش بگذارن صدای هیاهو هست. اما واقعاً چه شد که مردی از حوزه با شعارهای 14 قرن عقب‌تر از زمانش توانست میان تحصیل کردگان غرب دیده و چریک‌های سوسیالیست اعتبار و اجماع پیدا کند؟ اسلام جلو شهوات را میگیرد. اسلام نمیذارد که لخت برن توی این دریاها شنا کنن، پوستشون را میکنند. مدتی که من در نجف بودم فقط یک اعلامیه های گاهی صادر میکردیم و خمینی تا پیش از سال 56 یک روحانی تبعیدی بود، منزوی در نجف. نه در میان نیروهای مذهبی جایگاه ویژه‌ای داشت، نه در سیاست ایران اعتباری. حتی کتاب ولایت فقیهش هم جدی گرفته نمی‌شد. هیچ کس در محافل دانشگاهی روشنفکری خمینی را به عنوان رهبر آینده در ذهن نداشت، تصورش را هم نمی‌کرد. اما با شروع اعتراضات علیه دولت شاهنشاهی همه چیز تغییر کرد. اعتراضها از سال 56 آغاز شدند. قم، تبریز، یزد، تهران و به مرور شهرهای دیگر. و اپوزیسیون با آگاهی از ناتوانی خودش تشنه یک صدای قاطع بود. یک فرمانده، نه لزوماً خردمند، بلکه قاطع، نه لزوماً با برنامه، بلکه مسلط بر شعار. چهره‌ای کاریزماتیک که همه بتوانند زیر سایه‌اش جمع شوند. و روح الله خمینی دقیقاً همین را به آنها داد. بدون پیچیدگی، بدون ابهام. کارهایی که شاه کرده است میگفت نه به شاه، نه به سلطنت، نه به غرب. در التهاب فزاینده آن روزها خمینی با همین شعارها وارد میدان شد. و به جای شاه یک حکومت مستقل و ایران مستقل میخوان درست کنن. هنوز اما همه جریانها او را به عنوان رهبر نپذیرفته بودند. او فرصتی میخواست تا خود را به آنها تحمیل کند و آن فرصت وقتی رسید که به فرانسه رفت. ما اختیار کردیم که در خارج باشیم و ادای وظیفه شهریه بکنیم. No interview, just picture. و در نفل و شاتو
بازیگران حرفه‌ای را به دور خودش جمع کرد تا پیام‌هایش را بازنویسی کنند. به یک باره همان مردی که در نجف از احکام تعزیر و طهارت می‌گفت، در فرانسه از آزادی و دموکراسی و روابط بین‌المللی حرف زد. این رژیم ما با تمدن و مخالفت به هیچ وجه نداره. گفته میشد که ما می‌خوایم مملکت را به عقب برگردانیم. این مطلب بود است که شاه برای اینکه دست و پا بزند و خلاص بشد از این گرفتاری که دارد منتشر کرده. ما با جمیع آثار تمدن موافقیم و مایلیم که مملکت ما مجهز بشد به جمیع آثار تمدن، لکن نه به اون طور که شاه عمل کرد. اطراف خمینی را چهره‌های کراواتی و مدرن چون ابراهیم یزدی، صادق قطب‌زاده و ابوالحسن بنی صدر تبایی گرفتند. مأموریتشان روشن بود: ترجمه حرف‌های خمینی به زبانی که برای رسانه‌ها، چپ‌ها، لیبرال‌ها و حتی روشنفکران غربی قابل پذیرش باشد. Effectivement, nous sommes ce genre de rumeurs. مسائل اسلام را ترک کردن، هیچ مسائل کمونیستی در کار نیست. بنابراین شاه تهمت میزند و استفاده میزند برای حفظ خودش. خود خمینی هم تا حدی از فضای حوزوی نجف جدا شد و خودش را وارد بازی تازه‌ای کرد. من میل دارم که یک مملکتی، یک سیستمی در ایران به وجود بیاد که برای همه طبقات خوب باشد. خمینی در نفل و شاتو دیگر از ولایت فقیه نمی گفت. می گفت آزادی هست، جمهوری هست، انتخابات هست، زنان رأی می دهند، همه آزادند. در اسلام احترام دارم و در نهایت اضافه می کرد اکثریت حکومت اسلامی را می خواهند. اما اصل حرفش یک چیز بود: شاه باید برود. شان بدون اینکه خودشون را خیلی زحمت بدهند باید برند تا ملت خودش تکلیف مملکت را تعیین کند. اگر او راست میگه که میخواد مصالحه کند، به خواست ملت عمل کند و او این است که او برود مشغول کاری دیگه بشد. گروه‌های اپوزیسیون هر کدام حرف‌های خمینی را به سلیقه خودشان تفسیر کردند. مارکسیست‌ها او را ضد امپریالیست دیدند. جبهه ملی می گفت شاید این روحانی آخوند خوب باشد. من مکرر اظهار کردم که در یک کشوری که 98% اون مسلمان هستند، اگر این مردم در یک انتخابات آزادی رأی بدهند و نمایندگان خودشون را انتخاب بکنند و حکومتی تشکیل بدهند که مورد موافقت اونها باشد، این حکومت به طبع اسلامی خواهد بود و با اون چه آیت الله خمینی بیان میکنند نباید تفاوت زیادی داشته باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. نهضت آزادی خیال میکرد بعد از پیروزی کنترل امور را خودش به دست میگیرد و همه با این نگاه‌ها و امیدها پشت سر خمینی صف بستند. من سفارش میکنم به این ترتیب وحدت کلمه به قول خود خمینی شکل گرفت. این وحدت کلمه‌ای که شما دارید حفظ کنید، اما نه بر پایه فهم مشترک از آینده، بلکه زیر سایه یک سوء تفاهم دست جمعی و یک هدف: سرنگونی دولت شاهنشاهی. باید وحدت کلمه داشته باش. وجهه ما یکی باش. الله. جبهه ملی توانست توان خود را در جذب نیروهای لیبرال به کمپ صرف کند. نهضت آزادی توانست نفوذش در میان کارمندان و کارکنان دولتی را به سود خمینی به کار برد. چریک‌های فدایی خلق و مجاهدین دانشگاه‌ها و جوانان را برای حمایت از خمینی و رهبری او به خط کردند. در نتیجه خمینی در کمتر از 1 سال بر صدر اپوزیسیون قرار گرفت و سخنگو و رهبر و فرمانده همه این گروه‌ها شد. اغلب گروه‌های اپوزیسیون باورمند به تئوری معروف هدف وسیله را توجیه می‌کند بودند و البته هدفشان سرنگونی دولت شاهنشاهی بود.
آنها برای رسیدن به این هدف خمینی را وسیله دیدند. ناآگاه از اینکه آنها خود وسیله و ابزار تحقق رویای خمینی بودند، رویای حکومت ولایت فقیه. اما در دل این تجربه تلخ یک درس راهبردی برای ایرانی‌ها باقی مانده. برای امروز، برای وضعیت فعلی، اگر تصمیمی برای درس گرفتن باشد. آنچه خمینی داشت نه تخصص بود نه برنامه، فقط یک چیز داشت: اراده اجماع سازی و بسیج عمومی. او با کمک اطرافیانش زبان خود را با مخاطبش تنظیم کرد، یک پیام واحد ساخت و خودش را محور کرد. باقی جریانات سیاسی هم به جای ساختن آلترناتیو پذیرفتند که فعلاً از این نردبان بالا بروند. نردبانی که ابتدا آنها را بالا برد، اما بعد یکی یکی به پایین انداخت. اشتباه آنها نه در پذیرش رهبری یک فرد، بلکه انتخاب فرد نامناسب بود. کافی بود کتاب خمینی و رویای حکومت فقیهش را می‌خواندند تا بتوانند آینده را ببینند. اما نخواندند و یا ترجیح دادند نخوانند. اشتباهی مهلک که 47 سال است ایران بهایش را می‌دهد. اما همین اشتباه امروز می‌تواند چراغ راه باشد. اگر چیزی از آن تجربه باید آموخت، این است که در لحظه‌های انقلابی ملت‌ها تنها با یک اجماع و همکاری نجات پیدا می‌کنند. در روزهایی که جمهوری اسلامی به شدت متزلزل شده و در ضعیف‌ترین روزهای خودش به سر می‌برد، اپوزیسیون فرصت دارد تا حول حداقل‌هایی روشن به خود شکل دهد. گرد باور به ایران واحد، حاکمیت قانون، دموکراسی سکولار و باور به پایان جمهوری اسلامی. با باور به این چند مورد، اپوزیسیون نه فقط می‌تواند اعتماد و همصدایی را تمرین کند، بلکه اجماعی حقیقی، مستحکم و ملی بسازد. در غیر این صورت باید آماده باشد با همان لحن تندی توسط نسل‌های بعد خطاب شود که امروز نسل‌های پیشین بابت اشتباه 57 بازخواست می‌شوند. Lecture of Ayatollah will be tonight between 11 a.m. and 11 p.m. and 1 a.m. اجازه بدید که با ایرج مصداقی همراه بشیم، تحلیلگر سیاسی، کنشگر و فعال سیاسی. آقای مصداقی، وقتی که انقلاب 57 شد، 18 سالتون بود حضرت عالی، در بحبوحه انقلاب از ایالات متحده آمریکا بازگشتید، با کنفدراسیون دانشجویان همکاری میکردید. برای شما ایرج مصداقی 18 ساله خمینی چه معنایی داشت؟ چی دیدید در او که انقلابی بود و موثر؟ بله، سلام عرض می‌کنم خدمت شما، همچنین خدمت بینندگان عزیز. ببینید، یه نکته رو من باید خدمتتون عرض کنم در ارتباط با سال 57، چون بسیاری میگن که ما نبودیم یا ما همراه خمینی نبودیم، ما موافق خمینی نبودیم، ما مخالف خمینی بودیم، ولی یک واقعیت رو نمیخوان ببینن و این که در سال 57 در سمت غلط تاریخ ایستادیم. نکته رو خواستم بگم اینه که من در واقع درست در اسفند سال 57 به ایران اومدم، یعنی انقلاب پیروز شده بود. من برای برخورداری از نعمات انقلاب به ایران برنگشتم، بلکه من زندگی خیلی راحتی در امریکا داشتم و از همه برکات یک زندگی در امریکا، اونم در سندیگو، برخوردار بودم و تصور میکردم که تازه انقلاب شروع شده در نگاه خودم. و اتفاقا همون سال 57 وقتی به ایران برگشته بودم، اول سال 58 من دیدم یک معلمی بود، معلم خیلی مدرسه برادر کوچکم، کلاس سوم
دبستان بود. این کتاب‌های آموزشی مدرسه رو گذاشته کنار، بعد کتاب قصه های آذربایجان صمد بهرنگی رو به بچه‌ها داره درس میده. من اونجا اومدم برای برادر کوچیکم، من داستان قلعه حیوانات رو در امریکا در مدرسه فیلمش رو دیده بودم و خیلی تحت تاثیر اون بودم و فکر می‌کردم داستان قلعه حیوانات در ایران اتفاق افتاده و اتفاقاً یک داستانی رو بر اساس انقلاب ایران برای برادر کوچیکم نوشتم که الان اون رو دارم بخشایش رو. ببینید تصور من یه تصور بسیار بسیار منفی بود نسبت به انقلاب و نسبت به خمینی و آینده و فکر می‌کردم انقلاب تازه شروع شده. ولی کن بحث اینه که شما در یک نقطه تاریخی در سال 57 در سمت غلط تاریخی ایستادید و عملاً چه بخواید چه نخواید در این نکبت تاریخی شما سهیم میشید. چون خیلی ها میگم امروز هم مثلا میان یه جوری مطرح میکنن میگن ما با خامنه‌ای نیستیم، ولی هستن. در سال 57 و همین فیلمی که خود شما هم نشون دادید، ببینید همه جریان‌های سیاسی همراه با خمینی بودن. کاملا مشخص بود که خمینی رهبری انقلاب رو به عهده داره. حالا اگر در سالهای قبل به هر دلیلی با نظام پادشاهی مخالفت می‌کردن، در دشمنی بودن، در جنگ بودن، در مبارزه بودن، بسیار خوب، چون فکر می‌کردن که مثلا میتونن نظام پادشاهی رو خودشون به زیر بکشن، اینا قابل فهم. اما در سال 57 برای همه مشخص بود که خمینی در رأس انقلابه، مشخص بود که خمینی میره که قدرت رو در دست بگیره و خمینی اینجوری که گفته میشه اصلا آدمی که شناخته شده نبود، ما نمیدونستیم، اصلا اینجوری نیست. خمینی رو در سال 42 همه شناخته بودن، خمینی صحبتاش بود، خمینی مخالفت کرده بود با حق رأی زنان، خمینی اومده بود به صحنه در مخالفت با رفرم ارضی، مخالفت با اصلاحات، مخالفت با انقلاب سفید. و ببینید نکته اینه که روحانیت رو همه این نیروهایی که شما میشناسید روحانیت رو تجربه کرده بودن. اینجوری نیست که روحانیت کسی نمیشناخت. در انقلاب مشروطیت نقش مخرب روحانیت رو دیده بودن، داستان مشروعیت رو دیده بودن، داستان مشروع طلبان رو دیده بودن، شیخ فضلالله نوری رو دیده بودن و بعد اومدن جلوتر در سال 25 دیدن چطوری همین روحانیت به دستور روحانیت، دیدن چطوری احمد کسروی رو تکه تکه کردن در ساختمان دادگستری. ببینید اینا نکاتی است که خب نمیشه ازش چشم پوشی کرد، بگن که نمیدونستیم و ما اطلاع نداشتیم، کسی فکر نمیکرد خمینی اینجوری میشه، خمینی این کارا رو میکنه. من به باور من اینا تماما فرار از زیر بار مسئولیته و اشتباه محضه که ما بخوایم به این نکته اشاره کنیم که خمینی معلوم نبود کیه، معلوم نبود از کجا اومده، ما شناخت نداشتیم و از جمله اینکه ما مشارکتی نداشتیم، ما گناهی نداشتیم، ما تقصیری متوجه ما نیست. نه، تقصیر متوجه نیروهای سیاسی، تقصیر متوجه گروه‌ها و روشنفکران و الیت جامعه هست. ملاحظه می‌کنید ولی چطوریش این وحدت کلمه چجوری شکل گرفت؟ شما میگید میشناختن، شما میگید میدونستن، شما میگید دیدن سال 42. ببینید این رو من نمیفهمم. چطور میشه خمینی که مخالف حق رأی دادن حق رأی به زنان بود رو انسانهایی مثل همای ناطق، استاد دانشگاه، چپ، فمینیست، طرفدار حقوق زن و امثالهم، حالا اسم هما ناطق رو آوردم چون میخواستم ازش نقل قولی بکنم، خانم هما ناطق که تمام عمرش به گفته خودش برای حقوق زنان جنگید، چطور شد تئوری خودش رو کنار گذاشت و برای خمینی تئوری تراشید؟ یعنی ما چطوری به این سطح از رهبری رسیدیم که آدم‌ها از خودشون بیخود شدن آقای مصداقی و یک آدمی مثل خانم همای ناطق گفته حجاب، وقتی خمینی خواست به زور روسری رو در سر زنان بذاره گفت حجاب برای ما مسئله نبود. این همای ناطقه. همه زنان ایرانی حاضرند حجاب سر کنند اگر به قیمت خلاصی از امپریالیسم باشد. رفت تظاهرات زنان رو به هم زد، گفت مهم نیست ما پتو سرمون میکنیم. نکته اینه که خمینی جادوش چی بود که آدم‌ها از خود بیخود شدن؟
ببینید اول باید به این نکته توجه کنیم که چه عواملی باعث انقلاب شد در مردم. ببینید مردم چرا به این صحنه اومدن؟ چون ما دو تا داریم، یکی مردمه که مردم در واقع در اینجا به هیچ وجه نقد من به مردم نیست و نقد من به روشنفکراست، نقد من به گروه‌های سیاسی است و نقد من به اونایی است که حتی به آرمان و حتی به اساسنامه خودشون خیانت کردن. ببینید جبهه ملی به اساسنامه خودش خیانت کرده بدون اینکه حتی اساسنامه رو تغییر بدن، بدون اینکه کنگره‌ای تشکیل بشه، نشستی صورت بگیره. جبهه ملی معتقد بود به سلطنت مشروطه، به قانون اساسی مشروطه، نهضت آزادی به همین ترتیب. اینا در واقع بدون که هیچ توضیحی بدن اینها اومدن و قانون اساسی مشروطیت رو زیر پا گذاشتن. و نکته بعدی خب گروه‌های سیاسی، مثلا کانون نویسندگان، کانون وکلاست و همچنین جامعه دانشگاهی ایران. من عرض می‌کنم نکته یک و اشتباهات بزرگی که البته حکومت سلطنتی مرتکب شد. ببینید از سال 40 به بعد کاملا مشخص بود که در ایران داره در واقع نوعی اسلام سیاسی رو میاد. نهضت آزادی در سال 40 تشکیل شد و یعنی قبل از خمینی. اینا میگفتن خب اینا که مصدقی بودن، اینا میگفتن مصدق و این مسلمون نبود. مصدق توی دادگاه نظامی هم از حسین بن علی میگه، ولی میگفتن اینا اسلامش کامل نبود. اینا رفتن دنبال اسلام سیاسی و از اون طرف شما میگید خمینی رو میبینید، بعد حزب ملل اسلامی رو میبینید، مؤتلف اسلامی رو میبینید که میان نخست وزیر رو میکشن. از اون طرف میبینید حزب ملل اسلامی رو میبینید، بعد گروه حزب الله رو میبینید، بعد مجاهدین رو میبینید، بعد گروه‌های منشعب از مجاهدین و گروه‌هایی که در سال 54 55 56 به گروه‌های بسیار بسیار زیادی هستند. و یه اشتباه بزرگی که ساواک میکنه، ببینید در بهمن سال 1355 متاسفانه ساواک از بهمن 55 تا مرداد 56 تمام آدمای خمینی رو از زندان آزاد میکنه. ببینید اسکرولادی، حاج مهدی عراقی، حاج حیدری، کروبی، آلیخانی، بادامچیان، لاجوردی، رفیق دوست، کچویی، هر کی رو که ببینید آزاد کردن. احمد تو درگیری مسلحانه تیر خورده بود، یعنی حتما باید حداقل ابد میگرفت، اصلا بدونی که دادگاه ببرن آزاد کردن. ببینید این اتفاقات افتاده در بهمن 55 تا 28 مرداد سال 56، درست یک سال قبل از انقلابه. این مسائل وجود داشت. ولی گروه‌های چپ چطور رفت؟ یعنی چی شد که خمینی چطور شد که محور شد؟ خمینی الان عرض میکنم. ببینید سال 53 یک تحقیقی در ایران صورت گرفت به نام طرح آینده نگری. این زیر نظر جامعه شناسای برجسته‌ای بود مثل مجید تهرانیان دانشگاه هاروارد و علی اسدی از سوربن و اتفاقا این زیر نظر مرکز تحقیقات توسعه رادیو تلویزیون بود. اینو آقای رضا قطبی این رو ارائه داد، حتی ولی نپذیرفتن. ببینید این طرح اومد جامعه شناسان رو این کار کردن، اومدن دادن فرانسه روش خیلی از کامپیوترهای فرانسه اون موقع اینو تجزیه تحلیل کردن. ببینید این 22 تا شهر بود، 52 تا روستا و میدونید 6000 نفر مخاطب این بودن، 3000 تا کارمند رادیو تلویزیون رو باشون گفتگو کردن. همه اینا اومد و اینا همش در تضاد با برنامه شاه بود. ببینید شاه عنصری بود ایران دوست، وطن دوست، میهن دوست و نمیخواست بر ملتی فقیر و گرسنه حکومت کنه. نمیخواست بر ملتی که کچلی و تراخم داره، ملت عقب مونده، نمیخواست حکومت کنه. خواهان رشد اقتصادی ایران بود، خواهان آینده درخشان ایران بود. اینو در نیک‌اندیشی شاه تردیدی نیست. شما مصاحبه‌های شاه رو نگاه کنید، تمامش درخشانه. ازش در میاد که این چجوری دغدغه ایران رو داره، دغدغه میهن رو داره. منتهای مطلب باید به این نکته توجه کنیم. در اون سالی که تحقیقاتی کردن فقط 32% خانواده‌های ایران تلویزیون داشتن، 45% با سواد بودن. میدونید که
بیشتر مردم ایران آمار تکون دهنده بود 42% فقط یه بار تو هفته همون نمیرفتن. ببینید کتاب نمیخوندن. بعد شما برید نگاه کنید مساجد فقط تو 2-3 سال شد 2 برابر. تقصیر شاه نبوده، بعضی مردم خوب شده بود، این بازاری‌ها کمک میکردن. ببینید تو اون موقع اومدن تو ایران برای اولین بار مهدیه درست شد. حالا حسینیه بغل مسجد درست شده بود، مهدیه دیگه چرا؟ ببینید پرویز نیکخواه یه حرف خیلی درستی داشت، زنده یاد پرویز نیکخواه که رژیم جانش رو گرفت. پرویز نیکخواه اومد گفت تو جوامع مدرن هر موقع برنامه توسعه میره جلو تعداد طلاب کم میشه، تو ایران برعکس داره زیاد میشه. ببینید اینا خیلی مهم بود. اما و بعد بدتر از اون پول نفت اومد توی جامعه. کنستانتین مزنونیان اقتصاددان بود، معاون ارمنی تبار سازمان برنامه بودجه بود، گفت این بوی خون میده این در واقع بودجه. من دایی مادر خود من که استاد دانشگاه استنفورد بودن، معاون بانک مرکزی بودن و انسان بسیار نیکی بودن، رئیس دانشگاه رضا شاه کبیر بودن، ایشون هم درست همین موضوع رو، همین نظر رو داشتن و همین تاکید. حالا در سال 57 ما رسیدیم. امیدوارم ارتباطتون قطع نشده باشه. ببینید احمد تحلیل چپ ایران چیه؟ میگن خمینی خرده بورژوازیه، میگن خرده بورژوازی نمیتونه در واقع حکومت تشکیل بده، خرده بورژوازی نمیتونه سازماندهی کنه. بعد ما میزنیم ما میگیریم. شما نگاه کنید در سال 57 هر روز اینا دارن تو دانشگاه خامخیالانه شعار میدن، میگن که ایران را سراسر سیاه‌کل میکنیم. این شعار دقیقاً شعار شیعه است که میگه کل یوم کربلا کل ارض کربلا، کل یوم عاشورا کل ارض کربلا. ببینید همونه، هیچ فرقی چپ ایران با شیعه ایران نمی‌کرده. و اساساً شما نگاه کنید شعاراشون، خواستگاهاشون، حتی فرهنگشون فرهنگ شیعی است و متاسفانه اینها نمیتونن ببینن. نگاه کنید مشکل در اینجاست که اینها تصور میکنه ضدیتشون با شاه، ضدیت هیستریک با شاه که نه منافع ملی رو میبینن، نه منافع ایران رو میبینن، نه موقعیتی که کشور داره، هیچ چی رو نمیبینن، فقط و فقط عقده‌ها، فقط و فقط کمبودهای شخصیتی و فقط. و اینا اصلا دنیا چیزی نمیدونن، دنیا رو ندیده بودن، تجربه رو نکرده بودن. شما فکر کنید مجاهدین، برید شما نگاه کنید مجاهدین رو، برید رهبری مجاهدین رو نگاه کنید، در سال 50 دفاعیاتشون وجود داره. شما برید نگاه کنید مسعود رجوی میگه در انقلاب فرهنگی چین 800 میلیون چینی آزاد شدن. انقلاب فرهنگی چین که مایه نکبته، انقلاب فرهنگی چین که این همه آدم رو کشت، میلیون ها آدم رو کشت، چین رو نابود کرد، این میگه 800 میلیون چینی آزاد شدن. شما فکر کنید 800 میلیون چینی که آزاد شدن، ببینید فکرشو بکنید، این اصلا نمیفهمه آزادی یعنی چی. بعد شما فکرشو بکنید سال 42 اون اصلاحات شاه رو اینا میان میگن پایان رفرمیسم در ایران، اینا میرن پشت خمینی، در سال 42 رفتن پشت خمینی. ببینید نکته اصلا 57 نیست. مجاهدین و حتی فدایی ها هر چی که میخوان بگن اصلاحات کرده شاه، اصلاحات در جامعه صورت گرفته، ولی اینا میان میگن پایان رفرمیسم در ایران شروع شده. و بعد در کشوری که رشد اقتصادی 2 رقمی داره، رشک اقتصادی دنیاست، میرن مبارزه مسلحانه را میندازن. کجای دنیا همین چه اتفاقاتی افتاده؟ ببینید اینا اساساً با عقل جور در نمیاد و اینها فکر میکنن اکسیر میکنن. شما مسعود رجوی اول انقلاب سال 57 یک کتابی دادن بیرون به نام 15 خرداد. مسعود رجوی این کتاب رو نوشته و در اونجا تاکید کرده تقدیم به 300 رادمرد ورامینی. ببینید 300 رادمرد ورامینی، اینا منظورشون دروغ و دغلایی است که 300 نفر ورامینی رو ساواک در نمیدونم اونجا کشت، 15000 تا رو اونجا نمیدونم تو 15 خرداد کشت، همه کشته‌های 15 خرداد 33 نفری. ببینید ولی میاد میگه 300 رادمرد ورامینی، به کفنپوشای ورامین میگه، سرای باقالاقی ورامین. همین الان شما اگه برید تو نقطه جز ارتجاع هیچ توش در نمیاد. ولی فکر میکنید این میگه رادمرد، یعنی معنای راد و مرد و رادمرد و اینا اصلا نمیفهمن چی هست. و به نظر من شاه از اپوزیسیونش به مراتب جلوتر بود، به مراتب جلوتر، و دغدغه ایران بیشتر از اپوزیسیونش داشت. این مشکل.
و در سال 57 خب کسی نیست خمینی. ببینید عملا مذهب دارای یک ساختار پیچیده است، مسجد همه چی رو داره، عملا گروه‌های چپ، مجاهد، فدایی، اینا به خاطر مبارزه مسلحانه‌ای که کردن سرکوب شدن، عملا حضوری ندارن. جبهه ملی و در واقع نهضت آزادی که اگر هر موقع ورشون می‌کردی تبدیل می‌شدن به لشکر خمینی. شما نگاه کنید اینها در سال 57 خمینی از اینها برای فریب غرب استفاده میکنه. کرواتی‌ها رو میذاره جلو، تحت جلو، پشت سرشون نیروهای خودشن. بازار کیه داره میکنه؟ تظاهرات رو کیه داره میکنه؟ اجتماعات رو کیه داره میکنه؟ شعارها رو کیه داره میکنه؟ تمام نزدیکان خمینی. ولی تو مذاکرات کیه؟ صحابی، بازرگان، اینا رو میذارن جلو. بعد شما نگاه کنید یه آدمی مثل سنجابی بلاحت میاد میره میاد در پاریس بیعت میکنه با خمینی. بله. سنجابی بیعت کرده و برخلاف تعهدات حتی جبهه ملیش اگه میخواست همون راهو بره نیست. و شما آقای حسن نظیر رو ببینید مفسر اسلامی شده بود. بله. شما نگاه کنید گفته های آقای داریوش فروهر رو و غیر از اینها فدایی ها و مجاهدین، حزب توده، ببینید چپ و راست، روسیه و آمریکا، روسیه و غرب، همه در یک نقطه به هم رسیده بودن. روس‌ها که پشت ماجرا بودن از طریق حزب توده و امیدی که داشتن پایگاه غرب در ایران از بین بره. از اون طرفم غربی ها و گوادلوپ و تصمیماتی که گرفته بودن و تلاشی که شرکت‌های نفتی داشتن برای زمین زدن. آقای مصداقی، برای مطمئن باشم حرفتون رو دارم درست متوجه میشم، شما میگین پدیده چپ در ایران که بخش عمده از انقلاب بود، پدیده چپ ایرانی بود که بسیار نزدیک بود به ایدئولوژی مذهبی. این رو میفهمم، ولی آقای مصداقی نمیشه منکر این شد که بسیاری هم بودن که روشنفکر بودن، روشنفکران چپ غرب زده‌ای بودن که در لندن و پاریس و واشنگتن و نیویورک و سان فرانسیسکو درس داشتن میخوندن. اینها آزادی میدونستن چیه. اینی که میگن کاریزمای خمینی اینها رو جذب، این کاریزمای خمینی چیه دقیقاً؟ دلیل اینکه این سوالا رو دارم ازتون میپرسم جناب مصداقی اینه که از تاریخ درس بگیریم و ببینیم که چه بکنیم الان. این کاریزمای خمینی چیه که ما رو کشته 47 ساله؟ ببینید از نظر من اینها هنوز هم راست نمیگن. بحث کاریزمای خمینی نبود، چون اینا نمیخواد به خودشون بپردازن. دشمنی هیستریک اینا با شاه و این باعث شد. وگرنه الان هر کسی یه بهانه جور میکنه. ملاحظه میکنید و مسئولیت شطوری که بردن بالا پشت بوم، حالا هیچ کسی گردن نمیگیره. خب حالا همین دشمنی هیستریک با شاه به گفته شما الان اوج اعتراضات هست، اوج دشمنی با جمهوری. ما انواع و اقسام گروه های مخالف رو داریم. یعنی در این 14 سازمان های 1 نفره و 2 نفره و 10 نفره و 20 نفره و 40 نفره بگیرید تا سازمان هایی که مذهبی هستند تا خود مجاهدین که هنوز میگن وجود دارن همسالان. با این دشمنی هیستریک با جمهوری اسلامی ما چرا الان این جای کاریم؟ ببینید اینا دشمنی هیستریک با جمهوری اسلامی ندارن. اینا ادعاست. اینا بله با جمهوری اسلامی مشکل دارن، همشون با جمهوری اسلامی مشکل دارن، من اینو قبول میکنم. اما به محض اینکه پارامتر شاهزاده رضا پهلوی وسط میاد، اینا تمامشون میرن کنار خمینی، تمامشون میرن کنار خامنه‌ای، تمامشون میرن کنار نظام اسلامی. خیلی واضحه. ببینید برای اینکه دو راه بیشتر نیست، راه سوم نداریم. هر کی گفت راه سوم بدون دروغ میگه. و در اتفاقا داستان حمله اسرائیل یک کمکی به ما کرده، یعنی به جامعه سیاسی ایران کرده که خیلی به نظر من پالایش شده. کاملا مشخص شد که در اینجا اتفاقا ببینید حتی این دشمنی که با اسرائیل میشد دشمنی با اسرائیل نیست از جانب اینها، دشمنی با شاهزاده رضا پهلوی است. شما نگاه کنید بعد از اینکه جنگ تموم میشه همه اینا ابراز خوشحالی میکنن، شادمانی، داری دنبک دست گرفتن. دیدید رژیم چنج نشد؟ دیدید رژیم چنج نشد یعنی چی؟
یعنی خامنه‌ای در قدرت هست. دیدید رژیم جنگی نشد که یه موقع شاهزاده رضا پهلوی خدایی نکرده شاهزاده رضا پهلوی به قدرت برسه. ببینید این خوشحالی اینا نشون میده که اینها حتی در زمانی که علیه اسرائیل اینها یقه درانی میکردن علیه اسرائیل نبود، ترسشون از این بود که مبادا رژیم سقوط کنه. ببینید این دشمنی با شاهزاده رضا پهلوی است. دشمنی اینا همچنان به دنبال هر کی ندونه، به خارجی بگید هر کی ندونه فکر کنه الان شاه در ایران در حاکمیت، اینا میخوان شاه زیر بکشن، هیچی هم فرق نکرد. ببینید تا زمانی که شما هر کی میخواهید باشید با اصلا ادعایتون هر چی میخواد باشید، تا زمانی که نپذیرید در سال 57 در سمت غلط تاریخ استید، مطمئن باشید تا ابدالدهر نمیتونید موضع درست بگیرید. هر جا که بشه دوباره به تنظیمات کارخانه برمیگردید. ببینید این نکته امروز مثل روز روشنه. شما ببینید چطوری میشه در مقابل درخواست شاهزاده رضا پهلوی برای برگزاری مجلس مؤسسان انتخابات آزاد و مسعود رجوی میره پشت میرحسین موسوی که اتفاقا همینا رو گفته. حالا حتما کار ندارم کی راست میگه کی دروغ میگه ها. پس ببینید دشمنی تا اینجاست. نه فقط ایشون، اکثریتی‌ها رفتن، چپ‌ها رفتن، نمیدونم بسیاری از نیروها رفتن. دوست ببینید حسن خمینی هم تشکر کرد. البته معلومه فقط اون نیست. ببینید حسن خمینی تشکر کرده، زرقامی تشکر کرده، جهرومی تشکر کرده، تلویزیون رژیم تشکر کرده. ببینید و روزنامه‌های خود سپاه همه اینا تشکر کردن. میگه اصلا ما انتظار نداشتیم. با هنر اومده تشکر کرده، میگه ما انتظار نداشتیم. خب و اتفاقا اینو بهتون بگم اینا خامنه‌ای رو تشویق میکنن برای اینکه دوباره بره سمت جنگ و برای اینکه از این بحران عبور بکنه. میگه بالاخره ما اینا رو پشتمون داریم. ببینید اینها هیچی براشون فرق نکرده. این دشمنی با پهلوی که از نظر من دشمنی با ایران دیگه، امروز دشمنی با منافع ملیه. اصلا دیگه بحث پهلوی و نمیدونم اینها نیست، بحث منافع ملیه و متاسفانه اینها چشمشون رو بر واقعیات بستن. ببینید همچنان میشه ما بیا هنوز که شما نگاه میکنید طرف هنوز اومده میگه 28 مرداد نمیدونم کودتا فلان، یا اوکی میگه نمیدونم 20 اوکی. آقا شما نگاه کنید نمیخوان از گذشته عبور کنن، نمیخوان. شما نگاه کنید شما اتفاقا صحبت کردید سر این گروه‌های نمیدونم چند نفره یا چند ده نفره یا تو گروه‌های بزرگتر. خب شما نگاه کنید دائما شاهزاده رضا پهلوی رو به ناتوانی متهم می‌کنن. بسیار خوب، حق دارن، درست میگن، ولی اینها در مقابل ناتوانی شاهزاده رضا پهلوی اینا توانمندن دیگه. اینا دارای فکر و اندیشه و بعد اینا دارای جهانبینی و نمیدونم قدرت و شوکت و عظمتن دیگه. بسیار خوب، شما بیایید نگاه کنید در سال 57 معیار بگیریم، در سال 58 59 60 بگیریم معیار، ببینیم شاهزاده رضا پهلوی در سال 57 58 59 60 در کجا قرار داشته؟ در انزوای مطلق. برای سیاسی دارم عرض می‌کنم، در انزوای مطلق. و این گروه‌های سیاسی رو نگاه کنید در اوج قدرت، میتینگ‌های چند صد هزار نفره، روزنامه‌های نمیدونم فلان، نشریه مجاهد 600,000 تا تیراژش بوده. ببینید همه این گروه‌ها از حزب توده گرفته تا نمیدونم اکثریت، نمیدونم اقلیت، چریک فدایی، نمیدونم انواع و اقسامش، هر کدومو که ببینید. درسته؟ بله. حالا بیاید امروز نگاه کنید. این توانمندها تعدادشون الان بخشی کسا از بین رفتن، مثلا سازمان پیکار دیگه وجود نداره، سازمان راهکارگر تقریبا هیچ وجودی نداره جز اینکه یه محفلی هست که یکیشون توی نمیدونم یه دونه مینیبوس جا میشه، اون یکی توی نمیدونم یه دونه ون جا میشه. خب ببینید همینه. نگاه کنید ببینید گروه‌های دیگر از حزب توده و اقلیت و اکثریت چی باقی مونده. ولی برید نگاه کنید ببینید شاهزاده رضا پهلوی به کجا رسیده، چه کسی نامش تو ایران فریاد میشه. حالا من میخوام ببینم هر کسی بره کلاه خودشو قاضی کنه، ناتوان کیه؟ ببینید مگه توانایی مگر این نیستش که شما نگاه کنید سرمایه‌تون رو تبدیل کردید، سرمایه بسیار اندکتون رو تبدیل کردید به یک کارتلی امروز، به یک سرمایه عظیمی. بعد بنده ارث میراث پدریم هم همه رو از دست دادم.
بعد هنوز من میگم من موقع اقتصادی ام و من توانمندم، ایشون هیچی نمیدونه. خب ببینید اینا واقعیت اینه. اگه کسی میخواد ببینه توانمند کیه، خب اینه دیگه. اگه میخواد ببینه کی جای درست وایساده، خب اینه دیگه. برید مقایسه کنید. کاری داره مگه؟ خیلی سخته مقایسه. من یه سوال از شما دارم، چون بسیار جالب این بحث. آقای مصداقی، شما یه مثالی زدید، برگردیم به ماجرای خمینی. ما گفتید که به هر حال یک مشت کراواتی رو جلو گذاشته بود و مغزها پشتش بودن. یه نکته‌ای رو هم که نباید فراموش کرد، تاکتیک های او بود برای اینکه نیرو به خودش اضافه بکنید. ببینید مثلا در بخشی از وقتی که بختیار نخست وزیر میشه، صحبت از این بود که بختیار حتی بره پاریس با او مذاکره بکنه و خمینی هم پذیرفت، به حالا بازی در آورد که باید بختیار اول استعفا بده بعد من میبینمش. یا تهرانی رئیس شورای سلطنت، دونه سنجابی حتی که جبهه ملی بود پاشد رفت اون رو دید. این تاکتیک های او برای آنچه که ما امروز اسمش رو میگذاریم ریزش، ما چطور میتونیم از این تاکتیکا در جبهه امروز استفاده بکنیم علیه جمهوری اسلامی، در حالتی که این گروه های 1 نفره و 3 نفره و 6 نفره و 7 نفره داریم که همونطور که خودتون به درستی اشاره کردید سر بزنگاه یهو میچرخن و بالا میرن و پایین میرن، یه شکل تازه‌ای به خود میگیرن. بله. خب ببینید خمینی های بلغت رو در سال 56 داشت؟ نداشت که. خمینی اگه در سال 56 چنین فراخوان‌هایی میداد، حتی آخوندهای نزدیک به خودش بهش میخندیدن، میگفتن این سید دیوونه میخواد ما رو به کشتن بده. خب چنین چیزی نبود. خمینی در سال 57، ببینید برای اینکه خمینی تو جامعه بود، تو ذهن و ضمیر مردم بود، تو فرهنگ مردم بود و در سال 57 وقتی که اون موج ایجاد شد، خمینی تونست نور خودش رو بچسبونه. امروز شاهزاده رضا پهلوی به عنوان یک گزینه در ذهن و ضمیر مردم هست، در جامعه‌ای که امروز میتونه مقایسه کنه امروز رو با دیروز. ببینید شما الان برید جامعه ایرانی که بهش خیانت شده، به اعتمادش خیانت شده، خمینی اومده بهش وعده و وعید، نمیدونم حتی این دنیاتون که نه اون دنیایتون رو هم میسازیم، آب و برق رو مجانی میکنیم، اتوبوس رو مجانی میکنیم. ببینید چه چیزی بهش تحویل داد. شما الان امروز برید تو ایران بگید ایرج مصداقی در گوهر رو نمیدونم فلان است، همه تعریف و تمجیدهای ممکن رو از من بکنید. مردم بهتون میگن از کجا معلوم که اومد مثل بدتر خمینی نشه؟ شما چه جوابی داری بدی؟ هر چی بدی که اون باور نمیکنه که، شک داره دیگه. ولی میرسیم به شاهزاده رضا پهلوی، بریم بگیم آقا این دروغ میگه، اینجوریه اونجوریه فلان اینا، بعد یارو میگه بدتر از پدرش که نمیشه، نمیتونه بگه دیگه آره، مجبوری بگی نه، میگه خب نور به قبرش بباره. پس ببینید این تفاوت شاهزاده رضا پهلوی با بقیه است. در واقع اون یه برندیه که هیچ کی نمیتونه باش مقابله کنه، به برابری کنه، چون جامعه به شدت این جامعه بی‌اعتماده نسبت به همه چی و همه کس، حقم داره، بی‌اعتماده. خب ولی وقتی که سر شاهزاده رضا پهلوی میرسه، بی‌اعتمادیش میشه اعتماد. به همین دلیله. حالا مشکلی که وجود داره اینه که من تصور میکنم در زمانی که این موج ایجاد میشه که خواهد شد، در اون زمانی که ما باید بتونیم از شرایط استفاده کنیم، یعنی شاهزاده رضا پهلوی از شرایط استفاده کنه برای اینکه بتونه مهر خودش رو بزنه، چون کسی دیگه ای نیست که مهر رو بزنه. البته این رو باز من تاکید کنم، در سال 57 ببینید اگر نظام اسلامی رو نباید با نظام شاهنشاهی مقایسه کنیم ما، برای اینکه نه خمینی و نه خامنه‌ای تردیدی نمی‌کردن در کشتن آلترناتیو. ببینید شما نگاه کنید، به شاه صدام حسین درخواست کرد که اجازه بدید من اینو بکشمش، گفت ما این کارو نیستیم. شاه قبول نکرد. ولی مطمئن باشید این کارو خمینی و خامنه‌ای میکردن، بی تردید میکردن و میکنن. ببینید نکتهش اینجاست که در واقع و شما در سال 57 تو ایران سرکوب نمیبینید، مطلقاً سرکوب نیست. ببینید هیچ کسی در ایران در سال 57 هیچ کسی به خاطر شرکت در تظاهرات دستگیر نشد. اگر هم کسی شب دلیلی میبردنش کلانتری،
شب یه دونه اونجا یا تعهد میگرفتن، زنگ میزدن مادر پدرش بدین برده ببرش. نه مثل امروز که با گوله بزنن تو چش طرف، یا نمیدونم تفنگ ساچمه‌ای به کار ببرن، بعد بیارن تو خونه ها آدما رو بگیرن، بعد فیلم بگیرن، بعد نمیدونم ده ها هزار نفر رو دستگیر کنن به گفته خودشون. ببینید یه همچین چیزی نبود. ببینید در سال 57 میزان نفرت از نظام شاهنشاهی اینقدری نبود که امروز هست. درسته. نیرویی که امروز میاد توی صحنه سیاسی، ببینید در زمان شاه همه مطمئن بودن امروز برن بیرون شب برمیگردن خونه. درست. امروز هیچ کی مطمئن نیست که شب بره خونه، بره بیرون شب برمیگرده خونه. ولی این درصد از مخالفت هست، این درصد از دشمنی هست، این درصد از جنبش هست. ولی به نظر من جای نگرانی نیست و در هر صورت این همه تلاش ها دیر یا زود به نتیجه خواهد. و فکر میکنید که این گروه هایی که به هر حال صحبتشون رو کردیم، داشتیم میگفتیم که اینها چطور نمیخوام بگم دوست ندارن تغییر رو، تغییری که اکثریت میخوان رو شاید باید بگیم که دوست ندارن یا ازش حمایت نمیکنن. فکر میکنید در آینده اگر این تغییر اتفاق بیفته این گروه ها چه کار خواهند کرد؟ حذف خواهند شد؟ ناچار خواهند شد که بپذیرن در تبعید باقی میمانند؟ چه اتفاقی براشون میفته و باید بیفته؟ ببینید من یه نکته خدمتتون بگم، شاید این روزها شما خب حتما شنیدید، منم میشنوم، میخونم، میبینم. دیدید نسل جوان چی میگه؟ برای همه بایستی تأمل برانگیز باشه، دردآوره. برمیگردن مینویسن، میگن کی میمیرید؟ شما نشنیدید؟ چرا؟ نخوندید؟ چرا نمیمیرید؟ بله. چرا نمیمیرید؟ کی میمیرید؟ میگن دیگه. بله. ببینید حس عمومی داره میبینه جوونی که نه آینده داره نه امروز داره. ببینید هیچی نمیبینه، نه آب داره، نه برق داره، نه اینترنت داره، تقریبا همه اون چیزایی که لوازم حیاته این نداره. آسمان، هوا، باد، هیچی واقعا هیچی نداره. بعد داره میبینه، بعد از ته دلش در میاد میگه چرا نمیمیرید؟ چون میفهمه تو هم شدی بار رو دوشش، میفهمه اینو. شاید نتونه درست تحلیل کنه، شاید نتونه اینا رو قشنگ سغرا کبرا بچینه بگه، ولی میفهمه تو بار رو دوششی و اینو حس میکنه. برای همین میگه چرا نمیمیری؟ ببینید من یه نکته خدمتتون بگم، بسیاری از این نیروهایی که امروز اینجوری دشمنی میکنن چه بسا برای خودشون آینده نمیبینن، برای خودشون آینده نمیبینن. فردا باید پاسخگو بشن تو اون جامعه در مقابل نسل جوان، در مقابل نسل‌های بعدی که چه کردید در طول این سالها، چه کردید و همه اینا باقی مونده. ببینید شما فکر میکنید که نمیبینن. ببینید من میفهمم ممکنه همه نظامات اجتماعی اشکالاتی دارن، ولی شما نگاه کنید در سال 59 58 مجاهدین یکی از خیانت‌های نظام پادشاهی رو میدونید چی میگفتن؟ چی میگفتن؟ کشور رو میخواسته کامپیوتری کنه. ببینید شما تو نشریه مجاهد برید بخونید، هر موقع خواستید من نشریت رو بهتون بدم. تو نشریه مجاهد هست، می‌نویسه آقا شهرها در چنگال امپریالیسم، بعد یکی از چیزاشو میگه کامپیوتری کردنه. ببینید کیفرخواست دکتر شیخ الاسلام زاده رو مجاهدین نوشته بود. شجاعالدین شیخ الاسلام زاده، بله، وزیر بهداشت دولت آقای هویدا که دستگیر شد تا پای اعدام رفت. بله. نه حالا ببینید شیخ الاسلام زاده کاری که نکرده بود که. خیر، وزیر بهداشت بود. وزیر بهداشت بوده دیگه. جنایت شیخ الاسلام زاده فکر می‌کنید چی بود؟ تو کیفرخواستش اومده. تامین کامپیوتری کردن وزارت بهداشت و سازمان بهزیستی. بله. درست میفهمم. بله. اینو من میدونم. ثنابرق زاهدی رئیس کمیسیون به اصطلاح قضایی شورای ملی مقاومت که یکی از بریده‌های زندان شاهه. خب اون موقع یه دونه رفت، یه دونه توی دادگاه در دفاع از انقلاب سفید و فلان اینا اومد صحبت کرد، زندان ولش کردن رفت. این کرباسچی رو لو داد. خب امروز این نوچه رجویه، این آخوند بوده بعداً یعنی دکتر نمیدونم چی و اینا، نه آخوند بوده رفته بعد حقوق خونده. خب حالا این نکته رو به خدمتتون بگم، خیانت شیخ الاسلام زاده از نظر اینها
این بود که خواسته وزارت بهداشت و بهداری رو موقع وزارت بهداری رو کامپیوتری کنه و حتی بعد از اینکه به حکم ابد گرفت، گیلانی حکم ابد بهش داد. بعداً مجاهدین اعتراض کردن نسبت به هیچ کی اعتراض نکردن، نسبت به یکی کردن که اصلا باعث دشمنی شیخ الاسلام زاده شد. حالا شیخ الاسلام زاده از نظر من خودش فرد صالحی نبود، یا آدمی بود در خدمت لاجوردی و جنایات زیادی رو تو زندان بعد از انقلاب بله، به خاطر اینکه پسر گیلانی رو در واقع کوشش کرد که بعد از اینکه ظاهرا افتاد و از تپه کوشش کرد نجاتش بده، نجاتش نداد. خلاصه گیلانی این رو نجاتش داد. نه هیچ کدوم اینا نبود. نه هیچ کدوم از اینا نبود. چون من خانواده گیلانی رو خوب میشناسم. یه موقع پسر گیلانی کاظم مسئول من بود. من خوب این خانواده رو میشناسم. ببینید و نه، پسر گیلانی، پسر بزرگش جعفر، در یک تصادف رانندگی کشته شد و در همونجا اتفاقا این رو عرض کنم خدمتون، همسر گیلانی خاور خانوم دائم آه و نفرین میکرد، مبنی بر این که احیانا این احکامی که گیلانی داده باعث شده که پسرش کشته شد. که بعد حتی همسر دکتر شجاع شفاعالدین و خانم آذر آریانپور رو میخوان و صدا میزنن و ازشون طلب بخشش میکنه در واقع. بله. و اتفاقا یک بخشی از مصادره شده رو بهشون برگردون. بله. اما این حالا شیخ الاسلام زاده یک کینه عجیبی هم از زندانی‌های مجاهد داشت که من میتونم بفهمم. دلیلش هم همین بود که مجاهدین تا اونجایی که ممکن بود برای کشتن این بسیج شده بودن و تاوانش ما پس دادیم تو زندان. ملاحظه میکنید و بماند. بحث معنا اون نبود، ولی میخوام بگم که اینا همچین دیدگاه‌هایی رو داشتن. مسعود رجبی اگه یه موقع میگفت چه میدونم تو دفاعیاتش میگفتش که 800 میلیون چینی آزاد شدن، از اون طرف ماجرا شما میتونید بیاد ببینید اینجا چه کردن. ببینید با این مسئله ببینید خیلی جالبه، شما برید آمار و ارقامی که سعید محسن راجع به جشن‌های 2500 ساله در دادگاه میده، در مذمت جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی صحبت میکنه. خیلی جالبه، پول در گردش ایران رو در همونجا آمار میده، بعد این مخارجی که میگه برای جشن‌های 2500 ساله شده از پول در گردش ایران بیشتره. خب ببینید یعنی اینقدر آدم نمیتونه بشینه صغرا کبرا کنه که آخه مگه میشه همچین چیزایی آخه. خب ببینید این برای اینکه به نظر من سیاسیون ایرانی به خصوص وقتی میایین به نظر من توی مجاهدین و حتی توی فدایی‌ها از یک فقر فرهنگی به رنج می‌بردن، از یک به نظر من سطح پایین دانش رنج می‌بردن و اونها به هیچ وجه شناختی نداشتن از پیچیدگی‌های دنیا. شما فکر خب اینا نگاه کنید، مثلا مجاهدین رو من عرض می‌کنم تو خانواده‌های مذهبی بزرگ شده بودن تو دهه 40. برید ایران اصلا سینما تلویزیون هنوز اینجوری نبود، یه تلویزیون ثابت پاسال بود، بعد خانواده‌های مذهبی اصلا تلویزیون نداشتن، بعد نمی‌دونم اینا خیلیشون از شهرستان میومدن، شهرستانی که اصلا تلویزیون سینما نداشتن، یا اگه میومدن اینا سینما برو نبودن، یا فوقش دو تا فیلم رفته باشه دیده باشه. ببینید اینا نمیرفتن تو نمیدونم از چه میدونم تا موسیقی برن، نمیدونم برن اپرا برن، نمیدونم باله برن، نمیدونم تالار رودکی، هیچ این رویکی نمیرفتن که. و اینا اصلا جدا بودن. و یه نکته دیگه هم بگم، از اون طرف ماجرا ببینید اون پیشرفت‌های اقتصادی که شاه در واقع در جامعه به وجود آورد، ببینید یک شکافی ایجاد کرد، یک طبقه متوسطی درست شد که این طبقه متوسط اتفاقا چون خواستهای سیاسیش برآورده نمیشد شد مخالف شاه. و یه نکته دیگه‌ای که عرض کنم خدمتتون، برای اینکه جامعه ارتباط برقرار نمی‌کرد، واقعا یه موقعی شاهزاده رضا پهلوی به درستی روی مثلا تاکید کردن. ببینید
سرعت پیشرفت جامعه اصلا با جامعه نمیخوند. ببینید تو تلویزیون من یادمه باله تدریس میکردن، خب ولی شما ببینید جامعه ایران چقدرش با باله اصلا ارتباط میتونست بگیره. روشنفکری ایران با باله نمیتونست ارتباط بگیره، چه برسه جامعه ایران. ببینید جشن هنر شیراز به نظر من یکی از اقدامات بسیار بسیار درست و به جای شهبانو فرح پهلوی بود، ولی خب میبینیم یهو توش یه داستانی به وجود میاد که با تو اون جامعه ایران قابل فهم نیست و یک تضادی وجود داره، تضادی که بین فرهنگ جامعه است، فرهنگ مردسالار، فرهنگی است عقب مونده و به شدت مذهبی. ببینید بیش از 90% مردم نماز میخوندن، روز 70% روزه میگرفتن، اینا آماره ها. و در حالی که شما امروز برید تو جامعه ایران، امروز چرا این اقبال به کوروش هست؟ فکر میکنید این اقبال چرا به شاهزاده رضا پهلوی هست؟ چرا به فردوسی هست؟ چرا به حافظ هست؟ و چرا اون روز نبود؟ چرا کسی اون روز که خیابون کوروش کبیر ما داشتیم، جشن‌های 2500 ساله داشتیم، چرا این اقبال نبود؟ ببینید چرا امروز هست؟ برای اینکه امروز شما برید نگاه کنید، نگاه به مذهب تغییر کرده، نگاه به مذهب سیاسی تغییر کرده، به اسلام سیاسی تغییر کرده. شما برید ببینید ما در دوره خودمون یک جا من نشنیدم کسی، حتی اونایی که با مذهب مخالف بودن، یک جا توهینی به ائمه یا 14 معصوم نمی‌کنن. ولی شما برید نگاه کنید امروز چه خبره. ببینید دلیلش اینجوری میشه که مردم میرن دنبال ریشه های خودشون، میرن دنبال ارزش ملی، میرن دنبال نمیدونم شب یلدا، مهرگان، تیرگان، نمیدونم جشن چهارشنبه سوری. چرا اینا تو ایران زیاد شد؟ چرا این رژیمی که مسخره میکرد چرا باید بره دنبال شاپور بیفته؟ شاپور ساسانی. حالا وگرنه میرفتن دنبال، چون میدونن کوروش و داریوش ملت دارن میرن، اینا باید عکسش برن، باید برن شاپور ساسانی. من واقعیت آقای مصداقی، یک دنیا از شما سپاسگزارم. بسیار بحث جالبی بود. من مطمئن هستم که بینندگان این برنامه هم بسیار استفاده کردن. سپاسگزارم یک بار دیگه از شما ایرج مصداقی، پژوهشگر و فعال سیاسی که از سوئد با ما صحبت کردم. خیلی ممنون از شما. روزتون